این داستان گردباد. پسرم وقت خوردن داروهاته، بیا داروهاتو بخور عزیزم. چشم مادر، الان میام. همونجا باش، خودم برات میارم. سالها بود که دوست داشتم قصه های قشنگ مادر بزرگو که از آبادیشون تعریف کرد روی کاغذ بیارم و ازشون یک کتاب تهیه کنم، و حالا شکسته شدن پام فرصت خوبی بود تا قصه ها رو بنویسم. یکی بود یکی نبود. مادر بزرگ سایه کوچیکشون با لذت یاد میکرد و دوست داشت رویای قشنگ کودکیشو همیشه تو ذهنش نگه داره. چی شده؟ خب تو اینجا چی کاره ای؟ تو رو آوردم اینجا که زبون بسته ها رو جمع جور کنی. زود برو بیارشون. تو نر برو. باید تو نمیتونی جمع جور کنی، چه برسه به این گوسفنده. دشتای اطراف آبادی عمو چوپون چرت میزد و خبر نداشت چه خطری اونو آبادی رو تهدید میکنه، تا اینکه کوپک از راه رسید و اونو هوشیار کرد. تو دیگه چی شده؟ این دیگه چیه؟ آخه منو ترسوندی، تو کلا چی کار میکنی؟ این که سر در نمیارم تو چی میگی، یه جوری بگو بفهمم. خب خب یک کلمه از حرفاتم نفهمیدم. زودتر بگو، تشنته نه؟ بخور آب چشمه است، جیگرت حال میاد، بخور. مثل آسمان، آم مثل آفتاب، آم مثل آشنا، آم مثل آسمان، آم مثل آفتاب، آم مثل آشنا، آم مثل آر، آم مثل آدم تنبل درس نخون، مثل پیاما، مثل آقا تقی. اگه گذاشتم در بری نفوت کنم توفان کشتی تو ببره اون تن. ببینم تقی، آقا معلم اومده. صبح خیر. آقا معلم دیگه داره میره، تا حالا چی کار میکرده؟ خواب مونده. یه ها میخوابیدی فردا میومدیم. موخی نکن، بیا تو همین خدا فوت کن، خیلی کیف داره. نه باید برم سر کلاس، تو کلاس این دانش هستی. آقا معلم گفت تو همه درستو بلدی، لازم نیست سر کلاس بشی. حالا بینیم بابا. کجا داری میری؟ بستا بستا. دادا شیه خوشگله.
دخترم، این غذای باباته، تا سرد نشده بهش برسیم. مگه بابا ظهر نمیاد خونه ماما؟ نه، امروز قراره زمینای اکبر تو درو کنه. پس دادشونم با خودم میبرم. نه مادر، زود برو، زودم برگرد. مادر میترسم بابات ناراحت بشه. اون با من باشه مادر. مواظب دادشت باش. چشم مادر. زودم برگرد. باشه چشم. خدا به همراهت. اینا امروز چه شده؟ چرا بیتابی میکنن؟ یه خود ساکت ببینم چی شده. نمیدونم منظورت از این کارا چیه، یه جوری بگو منم بفهمم. من که از کارهای تو سردر نمیاد، همینجور واسه خودش فارس میکنه. بیا به دنبال گوسفندا، برو مواظب باشه وقت جایی نره، زود برشون گردون. از دست من فرار میکنی؟ حالا یه کاری میکنم که از رفتنت پشیمون بشی، خوابت خواستی. حالا هم تو رو میبرم هم اصل. برو برو برین برین. پوپکی قشنگم میرسی خونه، همی کشی بازم میری تو دونه، هر زیبا تو تو آب میشوری، چون که اومدی از راه دوری. پوپکی بادی سخت در راه بود. طوفان شن به طرف آبادی پیش می اومد. خدا خودش گرم کنه. باید زودتر گله رو به آبادی برسونم و مردم رو خبر کنم. کار کنم، کاش نرفته بودن. از این ور، از اون ور، از این ور، ببرینشون سمت نه. ببری نظر برن سمت آبشار، برو بگیرشون، برو. Ha ha ha!
چیه ببی الان وقت بازی نیست، کمک کن گوشمنده رو ببریم سمت آبادی. بپره دیگه بره. خدای خودت کمکمون کن، ما اینجا گیر افتادی. کسی اینجا نیست؟ گرفتم داشت در میدم. ای بچه اینجا رو ببینین که پرنده قشنگی گرفتم. اینجا پوپکه. پوپک دیگه کیه؟ پلنده مجانه، باباش از شهلا بلاش آورده. فعلا اگه مال منه به هیچ جم وای مادر مجان داره میاد، حتما اومده دنبال این پرنده. شما مجان رو ندیدین بچه ها؟ نه جایی رفته؟ رفته صحرا غذای باباشو برده. راستش خودشو ندیدیم ولی چیزی شده بچه ها؟ نه اگه بخوایم ما میریم دوبان. نه دیگه کم کم باید پیداشون بشه. ممنونم بچه ها. حرف بزنیم میزنم. از این بر از این بر از این بر چی شده ننه؟ چرا انقدر زود از شهر را برگشتی؟ آخه چیزه ناخوش احوال بودی میگفتی گله رو با یکی دیگه میفرستادیم صحرا. حالا وقت این حرفا نیست، باید همه اهالی رو خبر کنیم داره طوفان میشه صحرا، قوقای گردباد داره میاد سمت آبادی. خدایا چیکار کنم؟ خیلی خوب بریم به اهالی خبر بدیم. ترسیدی؟ توفان یه چیزی نیست، بالاخره تموم میشه. منم آبت میدم دونت میدم تو چوکله بشه اینه خودم. چی شد یه دفعه؟ مرجان محسن اون کیه؟ بریم ببینیم. اختر چی شده؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ مرجان کجاست؟ مگه خونه نیست؟ من فرستادمش پیش تو، ناهار تو آورد. محسنم چی کار کردی زن؟ مگه نمیبینی صحرا زیر طوفان شن پیدا نیست؟ ترس الان بابا میاد کمکم. ای محسن مرجان خدایا کمک کردی جان، بلاخره اومد. عمو ناصر و پدر کریم در صحرا به دنبال مرجان و برادرش میان طوفان شن سرگردان شده بودن که پوپک از راه رسید و اونا رو به طرف دره کشون و باعث پیدا شدن بچه هاشون. اونجان مرجان محسن بیان به من کمک کنه. یکی دیگه همون پایینه. محسن حالش خوبه؟ آره اونم خوبه بابا. آتقی هم کمکم کنه. میکم آقا کاش امروز خونه میموندی تقی. دلم میخواست کریم ولی نهم نزاش. خوشگل شدی؟ شوخی نکن که دیگه